سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید، پس میریم سراغ ادامه مثنوی معنوی با قسمت 7. خب رسیدیم به قسمت 7. همونجور که عرض کردم اگر 6 قسمت قبلی رو ندیدید حتما ببینید، چون وسط یک داستان هستیم، وسط داستان پادشاه و کنیزک بیمارش هستیم که خب قاعدتا از قسمت دوم این داستان رو شروع کردیم و اگر ندیدیدش لینک پلیلیستش رو من این بالا براتون قرار میدم که حتما مراجعه بکنید و ببینید که از داستان سر در بیایید یا از وسطش وارد داستان نشید. داستان از این قرار بود به اینجا رسیدیم که این طبیب اومد بالای سر این کنیزک و این کنیزک رو چک کرد، تمام حالات فیزیکیش رو و نمادهایی که میتونست از یک بیماری جسمی دریافت بکنه رو چک کرد و به این نتیجه رسید که این اصلا جسمش بیمار نیست، این روحش بیمار هست. یعنی یک بیماری درونی داره، یک سر نهان داره. و این رو به پادشاه گفت اون اطبایی که تو آورده بودی بالا سر این که خیلی هم ادعاشون میشد و از یاد خدا غافل بودن و هی برای این تجویز دارو میکردن و هی حال این رو بدتر میکردن، برای این بود که نمیتونستن درد این رو بفهمن. باید حتما به سر نهان اون دسترسی پیدا بکنی و باید حال نهانی اون رو بفهمی که بدونی چرا الان حال روزش این هست و به بیماری افتاده، چون بیماریش بیماری فیزیکی نیست. بنابراین پادشاه اینو برده بود بالای سر کنیزک و او داشت کنیزک رو چک میکرد. اگر خاطرتون باشه رنگ و رو و نبض و قارورش رو دیده بود، یعنی رنگ و روش رو چک کرده بود، نبضش رو گرفته بود و قاروره هم که عرض کردم ظرف ادراری بود که کنار بیمار میذاشتند و شفاف بود برای اینکه اگه طبیب میاد بالای سر بیمار بتونه از رنگ در حقیقت ادرار درک بکنه که آیا خونریزی داخلی داره، آیا عفونت داره و یا هزار تا چیز دیگه. اینا رو چک کرد و نتیجه نرسید. حالا بالای سر در حقیقت کنیزک هست و برای اینکه با کنیزک راحت‌تر صحبت بکنه و اسرار درونی او رو بدونه، از پادشاه خواهش میکنه که اونجا رو خلوت بکنند و فقط او و کنیزک اونجا باشند که بتونه باهاش خیلی شفافتر صحبت بکنه. 38 بیت هست بخشی که امروز میخونیم، بنابراین چون طولانیه من 2 بیت میخونم و بعد تفسیرش میکنم. بریم بخونیم. اگر خاطرتون باشه تا بیت 143 رفته بودیم، پس از بیت 144 شروع میکنیم. میگه گفت ای شه خلوتی کن خانه را، دور کن هم خیش هم بیگانه را، کس ندارد گوش در دهلیزها، تا بپرسم زین کنیزک چیزها. به شاه میگه که گفت ای شه خلوتی کن خانه را. به شاه گفتش این طبیب که خونه رو کاملا خلوت کن و هیچ کس از محرم و نامحرم اینجا نباشه. یعنی چه تو که این کنیز رو خریدی و محرم هستی بهش و چه بقیه اعضای دربارت که به اون نامحرم هستن، هیچ کی اینجا نباشه، فقط من باشم و کنیزک. دور کن هم خیش، یعنی هم خودت هم بیگانه رو، هم غریبار. در بیت بعدی میگفت کس ندارد گوش در دهلیزها. این دهلیز سرسرای خونه رو میگن دهلیز، این ورودی های اتاقها رو سرسراها رو میگن دهلیز. یعنی میگه کسی حتی در سرسراها هم نیسته. اینجوری نباشه که اتاق رو خلوت بکنید برید از بیرون گوش وایسی، نه، کسی تو سرسراها هم نیسته و به سخنان ما گوش نده. من میخوام سوالات خصوصی ازش بکنم، در رابطه با سرهای زندگیش ازش سوال بکنم. قبلا هم عرض کردم یکی از مراتب عرفا همین هست، اینکه بدون اجازه یک شخص حق ندارید رازش رو برای بقیه فاش بکنید یا حتی وسیله ای بشید برای فاش شدن راز اون شخص. بنابراین این اسرار باید در دل شما نهفته بمونه و عرفای کامل حتی سر بقیه رو در دل برای خودشون هم تکرار نمی‌کنن که ملکه ذهنشون بشه و بهش کاملا در حقیقت دسترسی پیدا بکنن. بنابراین اینجا دارم میگم میخوام باش سرپوشیده صحبت بکنم، سربسته صحبت بکنم، از مشکلات خودش بپرسم و ترجیح میدم که خونه کاملا خالی باشه. در بیت 146 و 147 میگه خانه خالی ماند و یک دیار نی، جز طبیب و جز همان بیمار نی. نرمک گفت شهر تو کجاست، که علاج اهل هر شهری جداست. خانه خالی ماند، یک دیار نه. دیار به معنای افراد و مردم هستن، نی هم که به معنای نه هست. قبلا عرض کرده بودم خدمتون.
جز طبیب و جز همان بیمار نه. یعنی خونه از همه تخلیه شد، از تمام مردم و این خدم و حشم پادشاه و حتی خود پادشاه تخلیه شد و اون در اون سرا کسی جز اون طبیب الهی، جز طبیب و جز همان بیمار نه. به غیر از طبیب و همون بیمار دیگه کسی اونجا نبود. و در بیت 147 که میگه نرم نرمک گفت شهر تو کجاست که علاج اهل هر شهری جداست، میگه نرم نرمک گفت یعنی با لحن مهربانانه و آروم آروم سخن گفتن، ملایم با کنیزک شروع کرد به سخن گفتن که او گارد نگیره، یواش یواش باهاش شروع به صحبت بکنه. ازش پرسید که شهر تو کجا هست. علت این جلوتر توضیح میده خودش، میگه که علاج اهل هر شهری جداست. برای این از او پرسید که شهر تو کجاست، که در مصرع دوم میگه که اهل هر شهری درمان جداگانه‌ای دارن. این در قدیم بوده، هنوز هم هست، یعنی هنوز هم این قاعده هست. اطباء قدیم کاملا به این مشرف بودن و این رو به کار می‌بردن برای درمان بیمار. امروز هم استفاده میشه ازش، به خاطر اینکه جایگاهی که کسی طول و عرض جغرافیایی، ارتفاع جایی که کسی زندگی میکنه در بیماری‌هاش دخیل هست، حتی در طبع و مزاجش هم دخیل هست. یعنی شما هر چقدر به خط استوا در هر جای دنیا نزدیک میشید غذاها تندتر میشه، بنابراین امراضشون هم، یعنی مریضی هاشون و بیماری هاشون هم فرق میکنه. ممکنه کسی که در کوهستان زندگی میکنه هم همینطور. بنابراین این که ازش پرسید شهرت کجاست، برای اینه که موقعیت مکانیش رو بدونه و بدونه که ممکنه که این بیماری به چیه در حقیقت، طول و عرض و ارتفاع جغرافیایی که او زندگی میکنه بستگی داره. اینو در نظر داشته باشید که طبیب الهی میدونه که اون مشکلش فیزیکی نیست، بنابراین میدونه مسئلهش این نیست، ولی نرم نرمک شروع میخواسته بکنه باهاش حرف زدن و سر بحث رو باهاش باز بکنه. بنابراین برای اینکه از ابتدا نره سراغ اصل مطلب، شروع کرده به حاشیه رفتن و نشون میده که باید با خوی ملایم با بیمار صحبت کرد. در بیت 148 و 149 میگه وندران شهر از غرابت کیستت، خویشی و پیوستگی با چیستت، دست بر نبضش نهاد و یک به یک باز میپرسید از جور فلک. یک خوندم به خاطر فلک که با هم وزنشون و در حقیقت اعرابشون رعایت بشه که شعر از فرم نیفته، به خاطر ضرورت شعری هست. داره میگه ازش که پرسید شهرت کجاست، بگو ببینم علاج هر شهری جداست. بهش گفت وندران شهر از غرابت کیست. غرابت یعنی نزدیکی، به نزدیکان میگن در حقیقت کسایی که با آدم قرابت. اون شهر نزدیکی با کی بوده؟ خویشاوندانت کی بودن؟ دوستان نزدیکت کی بودن؟ خویشی و پیوستگی با چیست؟ یعنی عملاً با کی خویشاوندی، با کی بیگانه، اصلا روابط تو اون شهر و بقیه چجوری بوده؟ داره باهاش صحبت میکنه صرفا. دست بر نبضش نهاد و یک به یک باز میپرسید از جور فلک. میگه همونطور که داشت ازش سوال میکرد، طبیب دستش رو روی نبض کنیزک هم گذاشته بود و یکایک همینجوری شروع میکرد از جور فلک میپرسید. یعنی یک به یک از اتفاقاتی که برای اون افتاده و از عملا جفاهای روزگار به اون کنیزک ازش سوال میکرد و همزمان نبضش رو هم چک. که این نبض شناسی از اصول قدیمی طب بوده، از اون ابتدا بوده، هنوز هم هست. یعنی هنوز هم که هنوز شما بستری که میشید، دکتر اولین کاری که میکنه نبض شما رو میگیره. تاکیکارد باشه، تعداد در حقیقت ضربانتون نامنظم باشه، زیاد باشه، خیلی چیزا دستش میاد با چک کردنش. همینجوری که داشت ازش سوال میپرسید، نبضش رو هم چک میکرد ببینه این واکنش در حقیقت، واکنش بدن اون به پاسخهایی که ازش میگیره چی هست. در بیت 150 و 151 میگه چون کسی را خار در پایش جهد، پای خود را بر سر زانو نهد و سر سوزن همی جوید سرش، ور نیابد میکند با لب ترش. اینجا توضیح میده که چرا داره حاشیه میره، از یه ور سوال میپرسه، از یه ور نبضش رو میگیره. میخواد نشون بده که طبیب کارش رو خوب بلده و اتفاقا کسی هست که باید دنبال این مرض در کنیزک بگرده. میگه چون کسی را خار در پایش جهد، اگه خار توی پای کسی فرو بره، داخل پای کسی بشه، پای خود را بر سر زانو نهد. کف پاش باشه، کف پاش رو میذاره رو زانوش و شروع میکنه به جستن این خار که ببینه کجاست درش بیاره دیگه. و از سر سوزن همین جوید سرش. میگه کسی که خار توی پاش رفته باشه با سر سوزن این خار رو جستجو میکنه، چون کوچیکه سعی میکنه با سر سوزن نقطه رو پیدا بکنه، درد رو پیدا بکنه و بیرون بکشش. ور نیابد میکند با لب ترشت.
و اگر اون رو پیدا نکنه با لبش محل اون خار رو تر میکنه که نرمتر بشه و بیرون بیاد. نه فقط این، اگر شما گزیدگی هم داشته باشید، کسی لبش رو میذاره در محل گزیدگی با مکش سعی میکنه که اون زهر رو خارج بکنه. و اگر حتی خاری هم در پای کسی رفته باشه و اون نقطه پا خشک بوده باشه، میگه با لب ترش میکنه که یه مقداری نرمتر بشه که بیرون بیاد. اینم داره میگه این رفتاری که با کنیزک میکنه این میمونه که خار در روح او فرو رفته و طبیب یواش یواش داره با نوک سوزن دنبال این خار در روح او میگرده که ببینه کجاست. بنابراین هی به در و دیوار میزنه، از این ور سوال میکنه، از اون ور سوال میکنه که واکنش بدنش رو دریافت بکنه. در بیت 152 و 153 میگه خار در پا شد چنین دشواریا، خار در دل چون بود واده جواب. خار دل را گر بدیدی هر خسی، دست کی بودی غمان را بر کسی. خیلی جذاب، اینجا یواش یواش داره عمیق میشه. میگه خار در پا شد چنین دشواریا. وقتی خار تو پای کسی هست، یعنی یه چیز واضح، یک جسم بیرونی داخل بدن یکی هست، شد چنین دشواریا، اینقدر پیدا کردنش سخته، باید سر سوزن دنبالش بگردی. خار در دل چون بود واده جواب. میگه اگه خار در دل کسی فرو بره و در روح کسی فرو بره چه جوریه؟ جواب بده. واده جواب یعنی جواب بده ببینم. خودتون چی فکر میکنین؟ اینجا داره از ما سوال میپرسه که بگین راجع به این مسئله ما چه جوری فکر میکنیم. حقیقت هم هست اینکه اگه کسی با یک مشکل فیزیکی مراجعه بکنه به بیمارستان، پزشک به سادگی میتونه دریابه و بفهمه که مشکل از کجاست. با چند تا تست ساده میفهمه. ولی اگه کسی یک بیماری روانی داشته باشه یا در کودکیش دچار مشکلی باشه، عملا نیاز به روانکاوی داشته باشه، میدونید چقدر مشکله. چندین جلسه، چند 10 جلسه تراپی نیاز هست تا اون آدم بالاخره بشکنه و بفهمن که مشکلش چیه. بنابراین هم داره به همین اشاره میکنه که اون اطباء که اومده بودن اینو داشتن معاینه میکردن، دنبال یه خار توی پا بودن. این خار توی دلشه. به این سادگی نیست که شما به سادگی به جواب برسید. خار دل را گر بدیدی هر خسی، خس اینجا به معنای در حقیقت بی مقدار هست، آدمی که لولش پایین هست. میگه خار دل را گر بدیدی هر خسی، اگه قرار بود که هر فرومایه و عملا آدم سطح پایین تری، آدمی که علمی به این ماجرا نداره، اگه قرار بود این خار داخل دل رو ببینه، دست کی بودی غمان را بر کسی. پس این اگه اینجوری بود، انقدر بیماری‌های مربوط به روح و روان قلب مردم رو فشرده نمی‌کرد و آزارشون نمیداد. این همه غم و اندوه بر دل مردم چیره نمی‌شد اگر هر کسی که اونها رو میدید درد اونها رو می‌فهمید. اینجا خس منظورش اینه که هر کسی نمیتونه ببینه. خس کنایه از کم ارزش بودن هست. میگه هر کسی نمیتونه بیماری‌های دل مردم رو ببینه. اگر میدید که این همه مشکل نداشتن که. کاملا روانشناسانه بحث کرده اینجا. در بیت 154 و 155 اینجا اشاره میکنه به در حقیقت درمان‌هایی که بی خود و بی جهت انجام میدیم، یا وقتی یک شخصی خودش دردش رو دقیق نمیدونه یا درمان دردش رو نمیدونه، خودش شروع میکنه به درمان کردن درد خودش، چه فیزیکی باشه و چه روحی باشه. این نشون میده که چقدر مخالف هست برای هر چیزی مولانا معتقد بوده. من قبلا راجع به مولانا صحبت کردم. مولانا به فنای جسم هم معتقد بود، البته نه اینکه بره به پیشواز فنای جسم بخواد خودش رو نابود بکنه، اما استقبال میکرد ازش، یعنی اگر این اتفاق هم برش میافتاد، چون مرگ و آزادی میدونست. اما این دلیل نمیشد که مولانا نره به سراغ این که، یعنی به شما نخواد بفهمونه که شما اگر بیمار میشی باید بری سراغ طبیب مناسبش، فیزیکی طبیب مناسبش، روحی طبیب مناسبش. و همه این اطباء و شمای بیمار باید همیشه انشالله داشته باشید پس ذهنتون و همیشه در حقیقت توکل داشته باشید به خدا، چون اگر او بخواد مشکل شما حل میشه. و عملا اون طبیب ها، چه طبیب فیزیکی چه طبیب روحانی، همشون یک وسیله از سمت خدا برای درمان شما. اینجا هم داره میگه که منظورم اینو اگر تلاقی بدید با بقیه اشعار دیوان شمس، اونجا من خیلی صحبت میکنم از مرگ، از اینکه او از مرگ نفس و نه صرفا مرگ نفس، از مرگ من صحبت میکنه. این من فقط جسم نیست، خودخواه هست. همیشه دلش میخواد که اون رو از میان برداره. این صرفا به معنای مرگ نفس نیست، مرگ جسم
میتونه صرفا نباشه. اینجا هم داره میگه کس به زیر دم خر خاری نهد، خر نداند دفع آن بر می جهد. بر جهد وان خار محکمتر زند، عاقلی باید که خاری برکند. داره میگه که یکی زیر دم خر یه خاری میذاره، کس به زیر دم خر خاری نهد، خر نداند دفع آن بر می جهد. میگه خر نمیدونه که چجوری باید این خار رو از بدن خودش دور بکنه، با پریشانی شروع به جستن میکنه، شروع به بلند شدن میکنه و در رفتن از اون ناحیه میکنه، در صورتی که اگه این خاره زیر پاش یا زیر دمش باشه، وقتی میخواد بلند بشه مجبور فشار بیاره به زمین و بلند شه. و بر جهت وان خار محکمتر زند، عاقلی باید که خاری برکند. میگه وقتی میاد بلند شه، وقتی میاد بجهه و بره از روی نادانی هم داره این کار رو میکنه، چون نمیدونه اون خار رو چجوری باید از خودش دور بکنه، محکمتر زند، بدتر اون خار رو بیشتر درون بدن خودش فرو میبره. عاقلی باید که خاری برکند. میگه اینجا باید یک فرد عاقل بیاد و اون خار رو از بدن اون خر بیرون بکشه. علت این که از خر استفاده کرده نه اینکه بخواد صرفا صفتی رو به خر نسبت بده، ولی خب عقل انسان رو که حیوان نداره و دم دست‌ترین حیوانی که اون زمان باش بار جابجا می‌کردن و همه دسترسی بهش داشتن خر بوده. بنابراین مثال‌هایی رو باید می‌زده که برای مردم قابل فهم باشه. شاید امروز یه ذره این گویش برای شما عجیب باشه، ولی اون زمان اینطور نبوده. تمام مثال‌هاشون از همین قبیل مسائل بوده. اینجا هم داره میگه که یک فرد ناآگاه در رابطه با بیماریش، در رابطه با دردش، در رابطه با رنجش، چه این رنج درونی است و چه بیرونی، دقیقاً مثل یک خری میمونه که یک خار زیر دمش یا پاش گذاشته باشن. دقیقاً در همون سطح میدونه. اون فرد ممکنه علم داشته باشه به زندگی شخصی خودش، اما پزشک که نیست. اگر مرضش بیرونی و جسمانی باشه پزشک نیست، و اگر هم درونی و روحانی هم باشه، یعنی معنوی باشه، این درد به روحش آسیب رسیده باشه، باز هم ممکنه خودش کاملا اون رو درک نکنه و راه حلش رو ندونه. باید مراجعه بکنه به کسی که میتونه براش کاری بکنه، چون یک عاقلی باید پیدا بشه که این خار اگر در پاشه بکشه بیرون، یا اگر در روحش فرو خلیده اون رو بکشه بیرون. در بیت 156 و 157 مولانا مسائل خیلی خیلی مهمی میپردازه و درخواست من ازتون اینه که خیلی با دقت گوش بدید، از اینجا به بعد رو توجه بکنید. میگه خرز بهر دفع خار از سوز و درد، جفته میانداخت 100 جا زخم کرد. آن حکیم خارچین استاد بود، دست میزد جا به جا می آزمود. اینجا داریم میگه این خرز بهر دفع خار از سوز و درد، میگه این خر به خاطر اینکه این خار رو از بدنش بیرون بکنه، به خاطر این سوزش و دردی که بهش وارد کرده بود، شروع میکنه به حرکات دفعی کردن و بیخردانه عمل کردن و جفتک میندازه برای اینکه این نمیدونه چی کارش باید بکنه، دسترسی هم بهش نداره، علمش رو هم نداره. برای اینکه این خار رو از بدنش بیرون کنه شروع میکنه جفتک انداختن و حرکات دفعی کردن، و این باعث میشه که زمین بخوره، به این ور اون ور بخوره و 100 جای دیگه هم زخم بشه. حکایت ما هست، مثلا یه سری‌ها خلق دارن موقع عصبانیت خودزنی میکنن، اون لحظه نمیتونه ریشه این مسئله رو پیدا بکنه و نمیدونه این خاری که در روحش رفته رو از کجا باید در بیاره و چگونه، شروع میکنه به یه عمل دفعی بیخردانه انجام دادن. خب اینجا مولانا داره مثنوی میگه، داستان برامون دو قصه شب نمیگه که باش بخوابیم قطعا. پس یک لایه زیر این صحبت ها هست و لایه زیرینش خیلی هم مهم هست. اینجا منظور مولانا اینه که بعضی افراد به دلیل عدم آگاهی و معرفت کامل و جامع نسبت به شرایط روحشون، نسبت به ضعف‌های روحشون و نسبت به خلل‌ها و خارهایی که در روحشون هست، نمیتونن مشکلات روحشون و درونیشون رو درست ریشه یابی بکنن. بنابراین دست به اعمال نابخردانه و بیعقلی میزنن و اتفاقا شرایط خودشون رو وخیم‌تر میکنن. یه اشاره خیلی ریزی به این موضوع داره. ببینید مغز ما یک مغز منطق ساز هست، یعنی یک قابلیت وحشتناک داره ذهن ما که یک جاهای خیلی خوب عمل میکنه و یک جاهای متاسفانه اگر عقل رو دخیل نکنیم درش رسوا خواهد کرد آدم رو. عقل منطق ساز. ببینید منطق هم ممکنه از نظر شما مطلق باشه ولی اینطور نیست.
فیلسوف‌های مختلف برای تبیین افکارشون شروع به ایده پردازی‌های مختلف میکنن، در صورتی که همشون منطقهای خودشون رو دارن، اما یه جاهایی منطقها با هم دیگه در تضاد. ممکنه افلاطون یه چیزی بگه، میاد جلوتر فیلسوف‌های نوینتر هایدگر یه چیزی بگه. متوجه عرض من هستید؟ همه اینا منطق پشت صحبتشون هست. یعنی برید بشینید به صحبتش فکر بکنید، می‌بینید که آره منطق و یک تفلسفی پشتش هست، اما منطق اینها با هم سازگار نیست. بنابراین منطق هم مطلق نیست. پس چقدر خطرناکه اگر ذهن آدم برای خطاهای آدم منطق تولید بکنه. به عنوان مثال عرض میکنم، هیچ چیزی مطلق نیست، حتی بدی و خوبی هم مطلق نیست. ای کاش برسیم به اون نقطه. من هم که الان برای شما دارم این رو میگم، خودم تو این لوپ میافتم، یا وقتی دچار مشکل میشم و فکر میکنم که من میدونم و بقیه اشتباه میکنن و یه جایی که دیگه میخورم زمین. نه من، هممون، ای کاش هممون وقتی دچار یک مشکلی میشیم و میبینیم تا وسط این مسیر رو رفتیم، میبینیم نه دیگه نمیشه، خوردیم زمین، دلمون میخواد سینه خیز تا تهش بریم. نه، آدم عاقل بلند میشه، خودشو میتکونه، خودشو پاک میکنه، مسیرش رو عوض میکنه. بنابراین اینجا داره به این مسئله اشاره میکنه که شما هر موضوعی رو در ظرف زمان و ظرف مکانش باید بسنجید. به عنوان مثال حتی چیزهایی که در بدی به مطلق نزدیکن، مثلا دیگه وحشتناک‌ترینش میتونه دزدی باشه. به عنوان مثال یه وقتی هست میشین مطلقاً فکر میکنید که خب دزدی عمل شنیع و بدیه، یه زمانی هست یک شخصیتی میاد داخل این قالب قرار میگیره به عنوان رابین هود، که از اونهایی که بیخود و بی جهت در حقیقت درآمد کسب کردن به عنوان مثال میگیره. حالا من وارد این ایده و کانسپت نمیشم، وارد این داستان نمیشم. میگیره و میده به فقرا، از اونهایی که نباید دستشون باشه این پول میدزده و میده به فقرا. اونجا شما میبینید که این نفس عمل که خب دزدی بده، شنیع بده، درست نیست. اما چطور میشه که اون لحظه عقل شما شروع میکنه به منطق درست کردن برای اینکه یه ذره این عمل رو تطهیر بکنید، یه دستمالی روی این عمل بد بکشید و یه ذره مثبت‌تر نگاش بکنید که خب او داره از کسی میدزده که قبلا از کسی دیگری دزدیده، بنابراین اون داره حق فقرا رو از اغنیا میگیره و بهشون بده. بنابراین شروع میکنید به منطق ساختن و این پازل رو در ذهن میچینید، میرسید به اون مطلب. اینجا هم داره همین رو میگه شما نباید، ما یک ذهن منطق ساز داریم که ممکنه برای مشکلات روحی خودمون هم منطق درست بکنه. به عنوان مثال یکی در روحش حسد داره، حسادت داره و شروع میکنه برای این حسادتش اول این حسادت رو به خرج میده و بعد میبینه یا بهش میرسونن که خب این حسادت بده، میبینه که داره رنج میکشه از این حسادت. چون آدم حسود خودش رنج میکشه دیگه، هر چی هم بهش بدن باز دلش میخواد، بنابراین همیشه خودش در رنجه. این رنج هی بهش فشار میاره و او شروع میکنه منطق تولید کردن برای حسادتش، که نه اون مثلا حقش این نیست که این رو داشته باشه، حق منه که داشته باشم، پس من اگر دارم هرس میزنم برای داشتن مثلا دارایی او، من حق دارم. اصلا به خودش حق میده، برای خودش منطق تولید میکنه و این باعث خطر هست. چرا؟ به خاطر همین، چون معرفت و آگاهی نسبت به مشکل روح خودش نداره، نمیتونه ریشه این حسادت رو درست بفهمه. بنابراین شروع میکنه با اتفاقا بیعقلی تمام براش، با استفاده از مغزش و عقلش، اتفاقا از عقل استفاده میکنه برای بیعقلی، از منطقش استفاده میکنه برای اینکه برای خطای خودش دلیل و منطق بسازه و توجیهش بکنه و این وضعیتش رو و رنجش رو وخیم‌تر میکنه. اینجا هم داره میگه جفته میاندازه، جفتک میندازه اون خر، به خاطر اینکه نمیدونه باید چه بکنه که این خار رو بیرون بکنه و اتفاقا 100 جای دیگه‌اش رو هم زخم میکنه. ولی آن حکیم خارچین استاد بود، دست میزد جا به جا میآزمود. اون حکیم الهی که اومده بود این امراض روحی کنیزک رو بشناسه و درمان بکنه، همینطور که بر بدن کنیزک دست میزد جا به جا میآزمود، همینطور که بر بدن او دست میزد و با کلام روح او رو یواش یواش نرم میکرد برای اینکه بهش اطلاعات بده، جا به جای این افکارش رو و حتی جسمش رو هم شروع میکرد به آزمودن و میگشت برای اینکه ریشه بیماری او رو پیدا بکنه. در بیت 158 و 159 میگه زان کنیزک بر طریق داستان باز میپرسید حال دوستان. با حکیم اون قصه ها میگفت فاش، از مقام و خواجگان و شهرتاش. میگه زان کنیزک، یعنی از آن کنیزک، میگه اون حکیم الهی در قالب داستان و روایت از
در حقیقت کنیزک حال خودش و دوستانش رو میپرسید. زان کنیزک بر طریق یعنی از مسیره داستان، از اون کنیزک از طریق داستان حال دوستانش رو میپرسید و یواش یواش کنیزک نرم میشه و باهاش صحبت میکنه. با حکیم اون قصه ها میگفت فاش. یا حالا کنیزک شروع میکرد فاش گفتن یعنی آشکار گفتن. یعنی کنیزک شروع میکرد آشکار از ماجرای زندگانی صحبت میکرد. مقام به معنی خانه هست. از خانه، از خواجگان یعنی بزرگان. خواجه رو قبلا هم عرض کردم خدمتون که در شعر حافظ مخصوصا برای وزیر به کار میرفته، ولی معنای کلیش بزرگان است، آدمایی که بزرگ بودن و مقامی داشته. میگه همینطور که با حکیم شروع کرد به قصه گفتن و از زندگی خودش گفت، از خانه و از بزرگان و از شهرتاش یعنی از همشهری، شهرتاش به معنای همشهری، از همشهریای خودش حرف میزد. در بیت 160 و 161 میگه سوی قصه گفتنش میداشت گوش، سوی نبض و جستنش میداشت هوش. تا که نبض از نام کی گردد جهان، او بود مقصود جانش در جهان. استثنایی است. میگه حکیم گفته بود آن، توی چند بیت قبلی گفته بود آن حکیم خارچین استاد بود. گفت این حکیم کارشو درست بلد بود، از سمت خدا اومده بود دیگه، طبیب الهی بود. میگه سوی قصه گفتنش میداشت گوش، یعنی همونطور که کنیزک برای طبیب داشت از قصه شهرش و از همشهریاش و بزرگان و دوستان و آشنایانش صحبت میکرد، حکیم این گوشش به کلام کنیزک بود، ولی سوی نبض و جستنش میداشت هوش. یعنی همینطور که داشت به صحبت او گوش میکرد که او صحبت بکنه، همزمان تمام هوش و حواسش به جستن در حقیقت نبض او بود. جستن اینجا منظور حرکت کردنش است، نوسانات نبضش است. میگه همینطور که او حرف میزد نبضش رو چک میکرد، به خاطر اینکه میخواست این ضربان قلبش و این سرعت ضربان قلبش رو تطابق بده با صحبتایی که او داشت میکرد. تا که نبض از نام کی گردد جهان، او بود مقصود جانش در جهان. میگه تا حکیم الهی میخواست ببینه که نبض کنیزک با صحبت کردن از چه کسی حرکتش تندتر میشه و اون وقت معلوم میشه که او بود مقصود جانش در جهان. اون موقع معلوم میشه که مطلب و مقصود کنیزک همون آدم هست یا حالا همون موضوع هست. برای همین هم داشت گوش میکرد هم نبضش رو میگرفت. در بیت 162 و 163 میگه دوستان شهر او را برشمرد، بعد از آن شهری دیگر را نام برد. گفت چون بیرون شدی از شهر خیش، در کدامین شهر بودستی تو بیش. میگه حکیم الهی دوستان شهر او را برشمرد، یواش یواش شروع کرد نام دوستان اون کنیزک رو براش گفتن و یکی یکی برشمرد که ببینه که واکنش کنیزک چیه. بعد از آن شهری دیگر را نام برد، بعدش یک شهر دیگر رو ذکر کرد. همونطور که از اون قصه هاشو داشت میپرسید که در کدوم شهر، تو این شهر بودی اون شهر بودی، ببینه که واکنش نبضش چی. گفت چون بیرون شدی از شهر خیش. چون یعنی چگونه. ازش پرسید که تو چجوری از شهر خودت بیرون رفتی و در کدامین شهر بودستی تو بیش. بیش اینجا معنی بیشتره. میگه چجوری از شهرت بیرون رفتی و توی طول زندگیت بیشتر توی کدوم شهر ساکن بودی، اقامت داشتی. در بیت 164 و 165 میگه نام شهری گفت و زان هم درگذشت، رنگ رو و نبض او دیگر نگشت. خواجگان و شهرها را یک به یک باز گفت از جای و از نان و نمک. همطور که داشت باش صحبت میکرد نام یه شهر دیگر رو هم به زبون آورد، از اون هم درگذشت. از اون هم گذشتید، نه مشکل تو اون شهر هم نیست، نبضش تغییری نداره. چرا؟ چون رنگ رو و نبض او دیگر نگشت. دیگر یعنی به شکل دیگری، نگشت یعنی به شکل دیگری تغییر نکرد. نبضش همونجور ثابت بود از شهر را میگفت. خواجگان و شهرها را یک به یک شروع کرد خواجه ها و بزرگان و رؤسا و رئیسان مختلف و شهرها رو یک به یک همینجوری میگفت. باز گفت از جای و از نان و نمک. از نان و نمکی که اونجا با هم خورده بودن و این کنیزک در خدمت اونها کنیز بوده دیگه، به هر حال در خدمت بزرگانی بوده. میگه از نان و نمکی که با اونها خورده صحبت کرد. دید نه فعلا مشکل از اینجا نیست و این نبضش شروع به تغییری نمیکنه. در بیت 166 و 167 میرسه به ماجرا.
شهر و خانه خانه قصه کرد، نی رگش جنبید و نی رخ گشت زرد. نبض او بر جای خود بود بیگزند، تا بپرسید از سمرقند چوغند. میگه شهر و خانه خانه قصه کرد. میگه این حکیم الهی شهر همینجوری از او سوال کرد، خانه شروع کرد به قصه گفتن، همه زندگیشو ازش پرسید. نی رگش جنبید و نی رخ گشت زرد. یعنی دید که نه، این مثل که این رگش شروع به جنبیدن نکرد، نبضش تندتر نشد و رنگ رخسارش هم زرد نشد، یعنی از این قرمزی در نمیاد. منظورش اینه که رنگ رخسارش، رنگ صورتش هم عوض نشد که بفهمه که رسیده به اصل ماجرا. تا میگه نبض او بر جای خود بود بیگزند یعنی بدون آسیب، نبضش در حالت عادی بود همینجوری، تا بپرسید از سمرقند چوغند یعنی مثل قند شیرین. علت این که سمرقند رو مثل قند میدونه احتمالاً ربط داره به این که خود او هم مدتی در سمرقند مقیم بوده و خب ممکنه خاطرات ایام کودکی مولانا هم بوده باشه، چون یکی از دلایل دیگه هم به قند تشبیهش میکنن به خاطر اینه که پیشینیان قدما سمرقند رو به خاطر داشتن باغ و سرسبزی یکی از 4 بهشت دنیا میدونستن. یکیش توی دمشق و یکیش توی در حقیقت فارس توی همین شیراز امروز، یکیش در بصره و یکیش در سمرقند بود چون خیلی سرسبز بود. بگذاریم. میگه نبضش سر جاش بود، همه چی میزون بود، همه چی درست بود، تا ازش از شهر سمرقند سوال پرسید که احتمالاً اونجا یه خاطراتی داشته. اونجا دیگه نبضش شروع کرد به تغییر کردن که در ابیات بعدی میگه. در بیت 168 و 169 نبض جست و روی سرخ و زرد شد، که سمرقندی زرگر فرد شد. چون زرنجور آن حکیم این راز یافت، اصل آن درد و بلا را باز یافت. رسید به مشکل کنیزک. میگه تا اسم شهر سمرقند رو حکیم آورد، نبض جست و روی سرخ و زرد شد. نبض شروع کرد به جهیدن و سرعت ضربان قلبش بیشتر شد که نشون میداد که اتفاق اونجا افتاده و روش سرخ و زرد شد. به خاطر چی؟ به خاطر عشقی که به یک زرگر در سمرقند داشته. میگه تا از سمرقند صحبت کرد، نبضش شروع کرد به تپیدن. دیدی آدم عاشق قلبش سریعتر میتپه وقتی که احساساتی میشه. و میگه روش هم سرخ و زرد شد، شروع کرد رنگ روش هم تغییر کردن. متوجه شدم که مثلا که از سمرقندی زرگر فرد شد، که توی سمرقند عاشق یک زرگر بوده و قاعدتاً حالا که از این زرگر ساکن سمرقند، زرگر به کسی میگن که توی در حقیقت تجارت یا ساخت و پرداخت به طلا بوده، میگه چون از او دور افتاده و به درد هجران و فراق دچار شده، الان حالش این هست. بنابراین این خاری که در وجود او رفته، خاریه که به روح او وارد شده به خاطر دوری از اون زرگر سمرقندی که عاشقش بوده. چون زرنجور آن حکیم این راز یافت، اصل آن درد و بلا را باز یافت. میگه زمانی که این حکیم الهی این راز رو که فهمید، رسید به اصل و حقیقت مشکل کنیزک و فهمید که بیماری کنیزک عملاً عشق هست. در بیت 170 و 171 یواش یواش سوال میپرسه از جا و مکان اون زرگر، از زرگره سوال میپرسه. گفت کوی او کدام اندر گذر؟ او سر پل گفت و کوی قاطفر. گفت دانستم که رنجت چیست زود، در خلاصت سحرها خواهم نمود. ازش پرسید کوی او، محله او، کوچه او کجاست؟ گذر او، مسیر او کجا بوده؟ او رو کجا میدیدی؟ و کنیزک بهش گفت سر پل، محله او بر سر پل و محله قاطفر هست، که حالا احتمالاً یک محله بوده بر خودش. در بیت بعدی میگه دانستم که رنجت چیست زود. میگه من فهمیدم که بیماری تو چیه و هرچه زودتر برای اینکه تو رو از این مشکل برهانم معجزاتی میکنم، سحرها خواهم نمود. و این نشون میده که طبیب روحانی و طبیب جسمانی هر دوشون باید بعد از اینکه بیمار رو تشخیص دادن به بیمار وعده در حقیقت شفا بدن و سلامتی بدن. این یک قاعده است توی
پزشکی که اگه رعایت بشه باعث میشه که بیمار هم همکاری بیشتری بکنه و انگیزه بیشتری برای درمانش داشته باشه. یعنی بلافاصله که طبیب متوجه بیماری یک در حقیقت بیمار میشه، اگه به او این وعده رو بده که قرار با هم درستش بکنیم، مسلماً بیمار هم حال بهتری خواهد داشت. در بیت 172 و 173 میگه شاد باش و فارغ و ایمن که من آن کنم با تو که باران با چمن. من غم تو میخورم تو غم مخر، بر تو من مشفق ترم از 100 پدر. این مخر مخور هست، غم مخوره ولی به ضرورت شعری، چون اونور پدر مطرح شده اینجا هم مخر باید مطرح بشه که قاعدتاً شعر آسیب نبینه. میگه شاد باش و فارغ و ایمن که من آن کنم با تو که باران با چمن. میگه شادمان و آسوده خاطر باش، من با تو همون کاری رو میکنم که باران با چمن میکنه. باران باعث رویش چمن میشه و چمن وقتی تشنه است چی میخواد؟ آب میخواد، بارون میخواد. میگه همونطوری که بارون حیات و تراوت به چمن میبخشه، منم با تو همین کارو میکنم. شاد باش، دیگه من مشکلت رو فهمیدم، مسئلت رو فهمیدم، من بعد دیگه ایمنی، من حواسم بهت هست. من غم تو میخورم تو غم مخور یا مخور. میگه من غمخوار تو هستم، تو دیگه لازم نیست غم بخوری، من حواسم به تو هست و بر تو من مشفق ترم از 100 پدر. مشفق به معنای مهربان هست. میگه من از 100 تا پدر الان دیگه برای تو مهربان تر هستم و من بعد خودم درمانت میکنم و حواسم بهت هست. در بیت 174 و 175 به مطلبی اشاره میکنه که بعدن بهش میپردازیم. میگه هان و هان این راز را با کس مگو، گرچه از تو شه کند بس جستجو. گورخانه راز تو چون دل شود، آن مرادت زودتر حاصل شود. یه لحظه بهش، بعد از اینکه بهش گفتش که نگران نباش درست میشه، همه چی رو با هم ردیف میکنیم، یه لحظه بهش میگه هان هان حواستو جمع بکن، این هان هان هشدار هست. هان و هان این راز را با کس مگو، یه راستی حواست باشه این راز تو به کسی نگو، به هیچ کس نگو، حتی گرچه از تو شه کند دست جستجو. یعنی بعد اینکه این خلوت به هم بخوره و من برم، ممکنه شاه بیاد بخواد از تو بپرسه که مسئله چی بود. هیچی نگو، این راز رو بر من نکن. چرا؟ گورخانه راز تو چون دل شود، آن مرادت زودتر حاصل شود. این اگر میگه این رازت رو بکنی در قبرستان سینت و بیرون نبریش، کسی بهش دسترسی پیدا نکنه، اون مرادت و اون نتیجه‌ای که میخوای بگیری زودتر حاصل میشه. بهتره که راجبش با کسی صحبت نکنی، خیلی شرح ندی خواسته هات رو و مشکلاتت رو برای بقیه. در همان زمان معتقد بوده، ببینید طبیب الهی در راجب کنیزکی که اون زمان مقامی نداشته و یک پادشاه او رو خریده، ببینید مولانا چه شکلی رو صحبت میکنه. در میگه شما باید پرایوسی خودتو داشته باشی، حریم شخصیت رو داشته باشی، باید رعایتش بکنی، خیلی زندگی تو جار نزن. در بیت 178 و 179 باز هم مثال میاره از این قواعد، از همین که سرتون باید رازتون پنهان باشه و همه چیز رو نباید هی بیان بکنید و شرحش بدید. میگه زر و نقره گر نبودندی نهان، پرورش کی یافتندی زیر کان. وعده ها و لطفای آن حکیم کرد، آن رنجور را ایمن زبیم. میگه زر و نقره، طلا و نقره اگه نهان نبودن زیر زمین، پرورش کی یافتندی زیر کان. کان اینجا معنی معدن هست. میگه چجوری؟ پس اگه زیر زمین نبودن که اونجا تو معادن پرورش پیدا نمی‌کردن، اصلا دلیل ارزشمند بودنشون نهفته بودنشونه. اگه دم دست بودن که انقدر ارزشمند نبودن هر کسی بهش دسترسی داشت. زر و نقره همیشه داخل زمین تو معادن باید برن حفر بکنن، زحمت بکشنش بیرون و همین در دسترس نبودن ارزشمندشون کرده و پرورش پیدا کردن. وعده ها و لطفای آن حکیم کرد، آن رنجور را ایمن زبیم. وقتی که طبیب به کنیزک پیشنهاد داره میکنه و حتما بهش این رو میگه که حواستو جمع بکن و این رازت رو حتی به پادشاه هم که تو رو خریده نگو، با پادشاهی که تو رو خریده و عملا تو در مقام کنیزک عملا در اون زمان مقام خاصی نداری، اما حواستو جمع بکن و این رو به پادشاه هم نگو. این باعث میشه که در حقیقت کنیزک اون بیمار اعتماد بکنه به طبیب خودش و دیگه خوف و بیم و ترس نداشته باشه که حالا بعد از این که من بیان کردم مشکلم با حال چی میشه. به خاطر اینکه قرار نیست به پادشاه بگه و خب میدونه که این طبیب مراقبت خواهد کرد ازش و دیگه بیم نداره.
کرد آن رنجور را ایمن زبیم، یعنی اون که خودش درد داشت اما او رو نسبت به ترس ایمن کرد که دیگه او ترسی به دلش راه نده. و در بیت 180 و 181 که انتهایی هست میگه وعده ها باشد حقیقی دلپذیر، وعده ها باشد مجازی تاسگیر، وعده اهل کرم نقد روان، وعده نااهل شد رنج روان. البته این نقد روان رو گنج روان هم توی بعضی از نسخه‌ها نوشتن، جفتش یک معنی است. میگه وعده ها باشد حقیقی دلپذیر. یه وعده اگر حقیقی و راستین باشه دلپذیره، مثل وعده انتخاباتی نباشه بگی یه چیزی بعدن عمل نکنه. اگه یک وعده حقیقی باشه دلپذیره. اینجا هم داره میگه که این طبیب الهی وعده حقیقی به او داد که من تو رو درمان میکنم، حالتو خوب میکنم. برای همین برای رنجور و برای اون کنیزک بیمار دلپذیرتر بود. وعده ها باشد مجازی تاسگیر. تاسگیر به معنای خفقان آور هست، یعنی چیزی که آرامش رو از شما بگیره و شما رو پریشان و بیقرارتر بکنه، بهش میگن تاسگیر. میگه اگه وعده ها بی خود و بی جهت و پوچ و تو خالی باشه، مثل یک طبل تو خالی فقط صدا داشته باشه، خیلی گنده باشه ولی عمل بهش نشه، بدتر تاسگیره، یعنی موجب پریشان خاطری میشه و عدم اعتماد میشه. وعده اهل کرم گنج روان یا نقد روان، وعده نااهل شد رنج روان. میگه وعده مردم بزرگوار و اهل کرم و اهل بخشش نقد روان و گنج روان هست، مثل گنج قارون میمونه، روانه. و وعده نااهل شد رنج روان. ولی وعده مردم نالایق اتفاقا قلبت رو تیره تر میکنه و باعث کدورت خاطرت میشه. اینجا یه اشاره‌ای به اون اتباعی هم میکنه که صرفا اومده بودن جسم اون رو بررسی میکردن و هی بهش دارو به خوردش میدادن و هی به او وعده بهبود میدادن که ما هر چیش باشه، هر کدام از ما مسیح عالمی است، حال اینو خوب میکنیم. در انتها حالش رو بدتر هم کرده بودن چون وعده نابجا میدادن، بنابراین به درمان هم نمیرسیدن. بریم برگردیم، جملات آخر رو هم عرض میکنم، باشید خیلی مهمه. خب ممنون از اینکه این پست رو تا انتها همراه من بودید. مثنوی معنوی رسیده به جای خیلی خیلی جذابش و یواش یواش عمیق میشه. یک کوچولو تحمل بفرمایید، شاهنامه هم به همین مسیر منتهی میشه و به جاهای قشنگش میرسه. چون اونجا در آغاز کتاب هستیم، میبینم که شاهنامه رو کمتر از مثنوی پیگیری میکنید و میبینید که برای من یه ذره عجیبه، ولی خب دلیلش قابل فهم هست. متوجهم اینجا وارد داستان شدیم اما اونجا هنوز در آغاز کتاب هستیم. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست ها جا نمونید. و همینطور اگر میخواید عمیق‌تر با مجموعه پرژن پوئتری در ارتباط باشید و درگیرتر باشید با مجموعه پرژن پوئتری، میتونید از دکمه جوین بغل دکمه سابسکرایب استفاده بفرمایید که یک ویدیو مجزایی برای ضبط کردم، براتون توضیحاتی رو دادم در رابطه با اون که هم به ما خیلی کمک میکنه و هم امکاناتی رو به شما اضافه میکنه که اگر دوست داشته باشید میتونید ممبر کانال هم باشید. همینطور اینستاگرام مجموعه پرژن پوئتری، اگر هنوز فالو نکردید لینکش این بالا هست، حتما فالو بکنید و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه لینکشون در دیسکریپشن در خدمت شما، برای اینکه شما بتونید محتوای من رو شیر بکنید بین دوستان و عزیزانتون که بهش بیشتر علاقه دارن، مثل تلگرام و فیسبوک و لینکدین و توییتر. اگر قصد همکاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، میتونید اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید که همکاریتون رو به دست ما برسونید که خیلی به ما کمک میکنه، هم در بهبود کیفیت و هم در تسریع این پروسه و رسوندن پست‌ها دست شما. حقیقتا محتوایی که تولید میکنید در مجموعه پرژن پوئتری تمام توانمون رو داریم میذاریم برای اینکه این محتوایی که ارائه میدم خدمتتون ارزش دیدگان شما و وقتی که براش صرف میکنید رو داشته باشه. چون در این فضای از هم گسیخته فرهنگی، مخصوصا در شبکه‌های اجتماعی، احساس میکنم جای همچین مطلبی خالی بود و ما تمام تلاشمون کردیم که این جای خالی رو پر بکنیم به کمک شما و خب یه جامعه کوچیکی رو هم دور هم جمع کردیم. الان در کنار هم حدوداً 6000 خورده نفر هستیم، در کنار هم 6500 600 نفر که امیدوارم روز به روز هم بیشتر بشه و من تمام خواستم اینه که محتوایی که تولید میکنم برای شما ارزش وقتی که شما برای صرف میکنید رو داشته باشه و لایق دیدگان شما باشه. امیدوارم محتوایی که تولید کردیم لایق دیدگان شما بوده باشه و شما کماکان ما رو پیگیری بکنید در پست بعدی و پست‌های بعدیش. به سلامت.